گلهای تازه، برنامه شماره 27، گریه پنهان، با همکاری هنرمندان محمودی خانساری، حبیب الله بدیعی، منصور سارمی و جهانگیر ملک. غزلها از علی اشتری، گوینده فخری نیکزاد، صدا بردار محمد جهانفرد. عمری ز سوز آتش هجران گریستم، تا یک شبت نشسته به دامان گریستم. از چشم دلفریب تو در هر گذرگهی، پیدا عتاب دیدم و پنهان گریستم. گه تنگ دل چو غنچه نشستم میان باغ، گاهی چو ابر بر سر بستان گریستم. تا ننگرد سرشک مرا کس میان جمع، همچون بنفشه سر به گریبان گریستم.
دوشم. حبیب و باده و گل بود و من ز شوق پیش رخش چو شمع شبستان گریستم. لب بر لبش نهادم و اشکم ز دیده ریخت، بر روی گل چو ابر بهاران گریستم. عزیز منم امید من جانم عمری ز سوز آتش هجران گریستم تا یک شب نشسته به دامان گریستم عزیزم منم یا
عزیز من از چشم دلفریب تو از چشم دلفریب تو در هر گذرگهی جان پیدا عطا دیدم پنهان گریختم امید من تنگ دل چو غنچه نشستم میان باراق گاهی چو ابر بر سر بستان گریستم یا عزیز من
تا ننگرد سرش که مرا کس میان جان بانمونایده همچون بنفشد سر به گریبان گریستم یا عزیز من دوشم حبیبت باده و گل بود و من شراب پیش راخش چو شمع شبستان گریستم یا
امید من یاد دور جان یاد جان امید من جان عزیزم لب بر لب نهادم اشکم زدیدری بر روی گل چو ابر بهاران گریستم یار ای یاد او ای یاد او بی روی او عشقم تویی نازم تویی ای جام می دور از رخش پیوسته دمسازم تویی بی رویش ای صهبای من گر تو نباشی وای من ای خنده مینای من با دل هم آوازم تویی با یاد آن جان جهان گر پر کشم تا آسمان ای باده ای آرام جان پرهای پروازم تویی ای یاد او بی روی او ای یاد او بی روی او عشقم تویی نازم تویی ای جام می دور از روخش ای جام می دور از روخش پیوسته دم سازم تویی بیرویش ای صهبای من گر تو نباشی وای من ای خنده مینای من با دل هم آوازم تویی با دل هم آوازم تویی
گر پر کشم تا آسمان، ای باده ای آرام جان، پرهای پروازم تویی، ای باده ای آرام جان، پرهای پروازم تویی. ساقی عشق آفرین، ای ساقی عشق آفرین، بر تو هزاران آفرین، کان کس که کرد آخر چنین، مست و سراندازم تویی، مست و سراندازم تویی. برنامه‌ای که شنیدید گلهای تازه شماره 27 بود که در شور اجرا شد.